هذا النور شفاء صدور. ای نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو کی نامه کنم باز. اما بعد به نام خداوند بخشاینده مهربان نهایت با رحم. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند هر زن که 5 وقت نمازش را بخواند و احترام شوهرش را بجا بیارد، در هر مسئله نافرمانی شوهرش را نکند، تنها شوهرش فرمانبرداری حق را برای زن کند، در اینجا زن باید که احترامش کند و فرمان شوهرش را اطاعت کند بجز از کارهای بد. مثلا هستند شوهرانی که به زنهایشان میگویند رویمال نانداز، لباسهای زمانوی بپوش تا اینکه زیبایی تو به همه نمایان شود و من از زیبایی تو فخر کنم. البته که این خیل مردها را دیوس میگویند. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند جنت برای دیوسان حرام است. در اینجا زن میتواند که فرمان شوهرش را نکند، چون که از شوهرش بالاتر خدا و پیغمبر صلی الله علیه و سلم هستند. به این زنها امر کرده ایستاده است که تو زنی مسلمان هستی، از قانون اسلام بیرون نشو و در ناموسش محافظت کن، یعنی خیانت نکن به شوهرت و ناموس شوهرش هم در دست زن است. باید که ناموس شوهرش را بردارد. اگر هر زنی که به این 3 عمل رفتار کند، روز قیامت این زن را 8 دروازه بهشت نگوید ای زن بیا این افتخار را نسبت من کن، وارد بهشت شو. در بعضی روایت های دیگر آمده است که این خیل زنها را روز قیامت خداوند میگفته است ای زن تو درآ به بهشت، شوهر تو باید جواب دهد که تو را از کدام راه خورانید و پوشانید. تو درآ به بهشت، پدر تو باید جواب دهد که تو را چگونه تربیت کرد. تو درآ به بهشت، برادر تو باید جواب دهد که ناموس تو را چگونه حفظ کرد. تو درآ به بهشت، باید پسر تو جواب دهد آیا تو را از کارهای بد حفظ کرد، تو را آگاه کرد که این کار برای تو بد است و این کار برای تو خوب هست یا نه. این افتخارها را تنها زنان مسلمان دارند که همه این پرسش ها از سر او دور کرده شده است. مردها هم این افتخارات را هم دارند، البته که اگر از قانون قرآن و گفته های خدا و رسولش پیروی کنند. مثلا صدقه دهند، زکات مالشان را دهند، نمازشان را بخوانند، در احکام های شریعتی به اهمیتی نکنند، این خیل مردها هم وارد جنت می شوند. اگر به یک تا این شریعت های احکامی که برای مرد عهده‌دار کرده است روی گرداند، حتما خداوند روز قیامت از این مرد سوال می کند. پس کوشش کنید که هر چیزی که قرآن برای زن و شوهر اجازه داده است به آن کار عمل کنید و هر چیزی را که قرآن به شما منع کرده است کوشش کنید به آن چیز نزدیک نشوید. الله همه شما را خیر و برکت زیاد دهد و روز قیامت شما را الله وارد جنت الفردوس گرداند. خدا حافظ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.